نام من محمد رابرت هفت است. من در یکی از شهرهای کانادا متولد شده. در کانادا به عنوان نسل مختلط از آلمانی و ایرلندی ثبت شده هستم. من در یک منطقه خرد پرورش یافتم. من با آن اوریون شهر سرخ میگم. منطقه ما مربوط به یک شهر دهقانی میشه. من در یک خانواده عیسوی متولد شدم. وقتی که 6 ساله بودم روزای رخصتی مکتب به کلیسا میرفتم. موضوعات دینی زیاد یادم نیست، چون وقتی که یگان نفر میمرد به معبد میرفتم و یا یگان نفر عروسی میکرد یا در مقابل تجلیل از کریسمس در روزهای مراسم دینی ما برای عبادت میرفتم. من مطمئن هستم من کسی بودم که بسیار از مردم میخواست مثل من نباشند و اونا خوشحال بودن که مثل من هستن. منظور من است که من زندگی عادی نداشتم. من به خاطر مفکوره و استراتژی خود در جاهای مختلف میرفتم. میفهمن بعض مردم میگفت تو بد نیستی، اما اوقدر خوب نبودم. من در جولای 1998 این اسلام پذیرفتم. من کارای بد میکردم، قمار، شراب و مواد مخدر استفاده میکردم. با زنها تا حد امکان رابطه های نادرست داشتم. من تنگ آمده بودم و به تحقیق شروع کردم. بدون اسلام وقت رو آوردم که با یک متقاعد کننده ملاقات کردم که هرگز درباره آن نشنیده بودم و بعد از 3 روز گفتگو با متقاعد کننده به لطف و بخشش الله من اسلام پذیرفتم. حضرت عیسی برام بسیار مهم بود. داستان او را در انجیل خوانده بودم. وقتی که اونا برام گفتن که او پیامبر خداست و بهتر از ما است، او یک انسان ستوده شده است که یقینا در قلب من جای داره و یک شخص قابل ستایش است و دوست داشتن شخصیت چون او بسیار مهم است، برام متحیر کننده بود. من دنبال هدفم میگشتم. یکی از موانع فامیل ما بود که چطور اونا را قانع بسازم که من یک تصمیم بسیار خوب گرفتم. منظور من است که چندین سال من از اونا کدام عکس العمل ندیدم و من هر کاری را مخفیانه و با احتیاط انجام میدادم. اساسی ترین دلیل برای من بدون شک یکتا بودن خداست. من ریاضی خواندم و صنف‌های مختلف تحلیلی و فلسفی شرکت کردم. در صنف‌های ویژه ریاضی سهم گرفتم. شیوه یافتن موضوعات ریاضی که اکثریت ما با طبیعت نامحدود میگم. منظور من است که باور داشتن به الله که الله وجود داره به طور ابدی و ازلی شاید ظاهرا معلوم نشود، اما بدون کدام محدودیت وجود داره، بدون کدام اندازه و شکل وجود داره. منظور من است که ما یگانه دین هستیم که باورمندیم خدا داخل هیچ چیز قید نیست. نیاز نیست که ما خدا را در چیز قرار بدیم و به آن باور کنیم. ما به خدا بدون کدام قید و شرط باور داریم، یعنی خدا در هر ذره بدون کدام محدودیت وجود داره. اگر مطابق قانون ریاضی گپ بزنیم خدا باید وجود داشته باشه، به خاطر که بدون او عالم هستی ادامه پیدا کردن نمیتونه. هستی به یک خالق نیاز داره و خالق طبیعتاً باید وجود داشته باشه. منظورم است که این فکر فوق العاده است، چون روی حقایق استوار است. هیچ کس نمیتونه با فلسفه و دلایل انتقاد کنه. هیچ کس گفته نمیتونه که جهان مطابق نظریه بیگ بنگ به وجود آمده. تصمیم نوشیدن و استفاده مواد مخدر بس میکنن. من با شما میگم که اسلام بیارین و خود بسازن، به خاطر که شیطان چیکار کرده میتونه برایتان همین لحظه برای شما میگه بله شما اسلام بیارن. به مرور زمان شما خود را ساخته میتونید. اسلام راه خودسازی است. از نوشیدن و استفاده مواد مخدر دوری کو. اگر شما دوست دختر و یا دوست پسر دارین هیچ مشکلی نیست. با آن که دین اسلام دوست دختر و دوست پسر جایز ندانسته، شما دعا کنین که هر کدامشان مسلمان شوند یا خداوند به شما راه بهتر نشان بده و یک شخص بهتر در زندگی شما بیاره. شما چیزی را از دست نمیتین، اما اجازه ندین که دوباره آغشته شوین، به خاطر که این چیزا زودگذر است. شما فکر میکنین خدا میسازن. خدا با شناختن الله و قبول کردن الله بسازن. فقط نوشیدن، محفل و زن و یا دوست دختر و این چیزا مهم نیست. مهمترین چیز پذیرفتن شیوه اسلام است و بدونن که خدا فقط یک دانه هست و محمد صلی الله علیه و سلم آخرین پیامبر او هست.